یه بار رفتیم جمع کردن، اون اوایل رفتنمون، خب چادری نبودیم، از اینا که قرتی پرتی بودیم، من همین دوستم نسیم. خانمای دم در ما رو راه ندادن، گفتم باید چادر داشته باشیم. گفتم تو رو خدا من اولین بارم اومدم، من نمیدونستم که باید چادر، از راه دوری اومدم، از تهران اومدم، تو رو خدا من راه بدید. راه نداد، گفت نه خانم برو چادر پیدا کن. هر چی التماس کردم گفت نه خانم برو چادر پیدا کن. بعد یه خانومی بود رو ویلچر، پسرش هم به جان مادرم به کلام الله قرآن قسم، این حقیقت رو بهتون میگم، یه خانومی بود رو ویلچر که پسرش هم دستای ویلچر رو گرفته بود، برگشت به من گفت چادر بهت میدم، چادر رو میبری ولی برام باید بیاریش در خونم، من تو شهر ری زندگی میکنم. گفتم چشم من میارمش، چشم شما چادرتو بده. یه چادر سبز رنگ، یه پارچه سبز رنگی بود داد بهم، گفت این تبرک شده است، مال اول فصله ها، حواست باشه، امانته ها. گفتم چشم. من ازش گرفتم شماره موبایلش هم داد، هیچ وقت یادم نمیره 0919 بود اولش، آدرس خونه‌ش هم نوشت تو، گفت من شهر ری زندگی. گفتم چشم به خدا میارمش، همین فردا ماشین دارم میام سری میارمش برات. گفت باشه. من رفتم زیارتم کردم با دوستم نسیم، برگشتیم خونه. فردا صبح اول وقت رفتم به سمت آدرسی که بهم داده بود، تمام کوچه‌های اونجا رو گشتم، چه آدرسی وجود نداشت. ازش شماره رو میگرفتم، شماره در شبکه وجود نداشت. رفتم از یکی پرسیدم که توی اون محله بودن، اسم و فامیل زنه رو دادم، گفتم رو ویلچر بود، یه پسر داره. گفت میدونم کیو میگی، خونش وقت اول فصله. به من که مادرم راست میگم، به جون مادرم راست میگم. گفت خونش وقت اول فصله، گفت اونجاست برید، خیلی وقت مرده، 15 سال بود اون زنه مرده بود با پسرش تصادف. تو وصیت خونه‌شو کرده بودن مسجد اول فصل. گفت میام اینجا یه مراسمی هست مثل سفره اول فصل دارن میگیرن مال اونا. رفتم دیدم دقیقاً همون چادرها تازه‌اش شده بویه. گفت نه به مرگ مادرم قسم، به مرگ مادرم قسم، من اینا رو به چشم‌های خودم دیدم، یعنی این معجزه تاریخ خودم اتفاق افتاده. بعد به همون صاحب همین خونه که شده بود گفته، گفتم آقا برای من یه چنین اتفاقی افتاده این پارچه. گفت خانم می‌ذاری شما چیکار می‌کنی؟ این مال اینجاست، اینجا رو چیزی نمی‌تونی بپیداش. گفتم آقا خدا شاهده، یه زنی با این نشونه دیشب اینو داد به من. تو رو خدا نذارید اهل بیت ما از یادتون بره. اهل بیت ایرانیان ضامن ایرانن. نگاه نکنید من بی حجابم، نگاه نکنید من خارج زندگی میکنم، فکر نکنید که این اهل بیت فقط مال شما با حجاب هست.